دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم افتح لنا باب الخير واجعل امورنا بالخير واختم كل امورنا بالخير وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد برحمتك يا رحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعین. حضور همه شما بزرگان، خواهران و برادران عزیز در این سمینار استثنایی و فوق‌العاده‌ای که الحمدلله از طرف مجمع علمی معلم انجمن آمو مساجد و مراکز اسلامی در مرکز اسلامی ابراهیم خلیل‌الله رایج شده خیر مقدم میگیم و قرار بود که افتتاح سمینار را استاد بزرگوار جناب استاد عبدالستار سیرت بدارن و اتفاقا همین لحظه هم چند بار از طریق وسط میخواستم که بله این داخل شن و من میخواستم که خودشان افتتاح کننده سمینار باشند ولی چون ارتباط برقرار نشد نظر به محترم استاد بزرگوار چندین بار شما زنگ زدیم همین لحظه افتتاح سمینار است و ما باید شما به افتتاح سمینار میبینیم. خوب است که برادران و خواهرای ما صحبت مبارک شما را بشنون. اگر لازم میدانید همین لحظه دایرکت افتتاح سمینار را بکنید. اما بعد برادران و خواهران و عزیزان ما و کسانی که این صدای متواضع ما را میشنوند و همه شما السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. مرا عفو می‌فرمایید و ما معذرت می‌خواهم از همه شما که در این روز ما باید در خدمت شما و همراه شما می‌بودیم مگر ضرورت واقع شد و الحمدلله ما باید بگیم که ما با استاد تعلیم مشرفه در مکه مکرمه هستیم و ما دوستان و برادران ما موقع دیگه داده بودن که راضی به دعا و روشنی و رهنمایی آیت کریمه به خداوند در جمله پیغمبران در خلال آیات کریمه روزه مبارک فرمودند که بسم الله الرحمن الرحیم و اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوة الداعی. در خلال آیات مبارکی که احکام روزه ذکر شده این آیت که در این موضوع روزه نیست از آیات بیشتر از این احکام روزه را بیان میکنه و آیات اویل بعد از این آیات احکام روزه را بیان میکنه مگر در خلال آیات روزه رمضان خداوند و حضرت رسول کریم صلی الله علیه و سلم می‌فرماید که اگر از من در پاره من از تو سوال بکنم که من کجا هستم چه میکنم به این ایوازی که بفرماید که دو بار بگوی برای جناب چی از شد موارد دیگه گفته شده و یه نماز بکنم
یکی از یگانه عبادت است که با تاریخ بشریت در مسیر تاریخ آن پیوند ناگسستنی دارد. درست است که عبادات دیگر همچون نماز، همچون تسبیح و تسبیح الله عز و جل در سایر ادیان بوده است، اما آنچه که از خصوصیات روزه و روزه‌داری است این است که نه تنها در ادیان آسمانی بلکه در ادیان زمینی نیز موجود است. اما شکل و شیوه و چگونگی آن از یک دین تا دین دیگر و از یک آیین تا آیین دیگر فرق می‌کند. انبیاء اللهی که الله عز و جل برای بشریت از آدم تا محمد صلی الله علیه و سلم فرستاده است. هر پیغمبری که برای بشریت فرستاده شده است یا دین جدید را با خود برمغان آورده است و یا اینکه از پیغمبر سابق پیروی کرده است. و ما را دین یهودیت و دین مسیحیت و دین اسلام است. اما آیین‌های زمینی عبارت از آیین‌هایی است که بشر انسان از خود پور ساخته است، که عبارت از آیین بودایی هست، آیین هندویی هست، آیین زرتشتی هست، آیین مجوسی هست و امثال آن. از این خاطر فقهای کرام ما بین دو اصطلاح فرق می‌کنند که آیین عبارت از ادیان زمینی یا ساخته دست انسان‌ها و ادیان آسمانی عبارت از ادیانی است که الله عز و جل برای پیغمبران خود فرستاده است. پس روزه در تمام ادیان موجود بوده است. با فضیلت رمضان از این آیت ثابت است. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. ای کسانی که ایمان آوردید، روزه برای شما فرض شده. اصلا کتبه معنی نوشته شده است. نوشته شده چرا؟ به خاطر اینکه نوشته شده یک چیزی که تعهد بشه و نوشته میشه و بسیار قوی‌تر است از لفظ کردن. ارتباطی فرض که ما میگیم کتب علیکم یعنی به شما فرض شده ترجمه میکنیم، اما این نوشته شده یعنی تعهد گرفته شده از انسان، از ازل از پیشش تعهد گرفته شده. عبارت از روزه مریض و مسافر. و یک موضوع دیگه برای شما بگم که الله ذوالجلال ما و شما را از همه چیز کرده بیشتر دوست دارد. چرا که مخلوقی از او هستیم و ما را آفریده. ولقد کرمنا بنی آدم. و احکام اسلام به خاطر از این نیامده که بشریت را تعذیب کنه. فقط بیشتر گفتم یک تعبدی است، عبادت میکنیم قسمی که الله و رسولش گفتن. از اون خاطر خداوند ذوالجلال این دینی بسیار آسان ساخته. حدیثی را اینا جمع‌آوری کرده بودن که من خوشم آمد و یکی از حدیث این است که ان الله خلق الداء و خلق الدواء. الله ذوالجلال پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که مرض خلق کرده و دوایش هم خلق کرده. دیگر هدف است که مریض به هر مرحله که باشه و اینطور نیست که ما خود فریب بدیم. این موضوع هم براتون میگم، چرا ما دیدیم مثلا مردم میگه چرا روزه نمیگید، میگه مریض هستم. اما الله میفهمه، الله از قلب نمیفهمه مریض هستم یا نیست. اگه واقعا صادق باشه با خداوند، به الله ذوالجلال صادق باشه و میفهمه که مریض است، این مرض سخت برش مشکل است، رمضان هیچ روزه نگیره و الله ذوالجلال میبخشه. خودش در کلام رب العالمین میگه و این کان مریضا او علی سفر فمن کان منکم مریضا او علی سفر. کسی از شما اگر مریض باشه یا در سفر باشه، این آسانی را الله برای ما شما داده. خصوصا در سفر یک سلسله موضوعاتی وجود داره، ما میره در رابطه با صحبت میکنیم که صحبت‌های ما طولانی نشود. مناسب جهان سپاس. حال فقط یک 5 دقیقه یک انشاءالله کلی آماده هستم. This section is in English and people are watching us or over here, the people and Dr. Said Kamal. He has received his Bachelor of Science degree in Biochemistry and Molecular Biology from University of Tennessee and in John Muir Medical Group in Concord as an internal medicine doctor. I think number one, it dispels the myths and some propaganda that has been propagated by other Muslims. Namely, people will tell you, oh, you have a test, don't fast. Oh, you're a diabetic, don't fast. Oh, you have high blood pressure, don't fast. So talking about this topic hopefully will bring some light
to those accusations. Number two, it emphasizes that nothing in Islam is harmful for us. If something has been prescribed to you by the creator of the universe, then it obviously has some intrinsic benefits. It obviously has intrinsic qualities that are beneficial for you both in this world and in the hereafter. And number three, it reiterates that Islam is a way of life. Islam is a way of life. It dictates everything we do in this religion. It dictates everything you do, your interpersonal relationships, how you treat your parents, how we eat, how we sleep, how you work, how you communicate with your neighbors. And so again, you'll see here by these secondary benefits that even fasting has such great ramifications, they're kind of mind-boggling. And number four, it's really important, especially here in the microclimate that is the Bay Area. The Bay Area is a very tolerant place. It's a very liberal place, except for one subsection of a population that you guys probably don't know much about. People here, liberal people, they tend to stereotype religious people. They call us zealots. They call us extremists. They really don't look greatly towards religious people, especially in the professional world, especially in the hospitals. They think of themselves as very intellectual. They think that religion is something that brings you down. And so the more knowledge that you arm yourself with, then you can combat them. You can actually debate them. You can talk to them on an intellectual level. و خارج از این ساحه برای کسی دیگه بسیار گویایی وجیبه نمیباشه. ضمناً زمانی که معتکف در مسجد میباشند، چون مسجد محل عبادت است. هر معتکف یکی از وجایب شرعی بر عهده‌اش خواهد بود که یک مقدار خود را به اصطلاح منظم بسازد، جمع جور بکنه و با آدابی که معتکف برش ضرورت است به خود را عیار بسازد. یعنی در هنگام اعتکاف فرد معتکف یا کسی که به اعتکاف نشستن اوقات خود را بیشتر به طاعت و عبادت که عبارت از برگزاری نمازهای نوافل و همین قسم تلاوت قرآن عظیمشان و مطالعات مسائل شرعی و غیره سپری. بنابراین دوستان عزیز با توجه به آنچه که گفت آمدیم، یعنی اعتکاف یک سنتی است از سنت الهی که انبیای پیشین که از نحوه برگزاری اعتکافشان ما واقف نه، ولی آنچه که بر ما بسیار مهم و ارشد است که ما اقتدا میکنیم به حضرت رسول علیه السلام و در فرمایشات حضرت پیامبر بزرگوار صلوات الله علیه، چنانچه حضرت عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین مادر مؤمنان در ارتباط اعتکاف حضرت پیامبر علیه السلام میگه که همان پیامبر علیه السلام در زمانی که از دنیا رحلت میکردن در دهه بنابراین الله سبحانه و تعالی میگه که ما قرآن عظیمشان را در شب قدر نازل کردیم. شب قدر معلوم شد که شب مبارک است. بعدش به پیامبر علیه السلام مخاطب او را مبارک را قرار داده و برش میگه هما ادراک لیلة القدر. پیغمبر را حضرت حق سبحانه و تعالی برش میگه که چی میدونی که شب قدر چی است. They came to the acceptance that a complete brain dead is dead. So what is a complete brain dead is what? You have the brain and the stem of the brain. The stem of the brain is when the brain goes down. Okay? That's the stem of the brain. And that regulates usually like reflexes and so on. That's what. Okay, when that is gone, they agree. But what you need to understand at this point, so that we know that whether this person is there or not, we have to agree on this. Nobody knows exactly when Allah calls on the soul. That He will make a decision for you in case you can't make that decision, whatever reason, you are incapacitated. If you don't have that, then that's where it becomes very tricky and very, very difficult, especially if you have different opinions coming within the family. It becomes very difficult. Now it's an issue. And that's why you can save your family, your children, your spouse, a lot of problems by getting one of those documents. You can save a lot of problems. If you had a cut before silk, what did they use to switch it? Paper. Right? So sometimes we are so emotional. So we خود مایوس نباشیم. خداوند خودش پلان خدا بهتر میفهمه. با شما بنده عاجز هستیم، کار خدا میکنیم. باقیش پروگرام رشته سخن با دست دکتر صاحب برکت الله دانشور
که همگی ما شما الحمدلله با شخصیتشان آشناستیم. خطیب مسجد ابوبکر صدیق رضی الله عنه هستند. در این زمان پروگرام فلا را در تلویزیون ایمان پیش میبرند و سابقه کارشان و علمشان کلگی الحمدلله خبر دارند. از دکتر صاحب خواهش میکنیم که به پروگرام پیش ببرند و شما 30 دقیقه وقت دارید. الحمد لله و الصلاة والسلام على رسول الله و على آله و اصحابه اجمعین. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اولا افغانستان گرفته است عبارت از مسئله حنیفیت است. ما زیادتر معلومات در خدمت شما روش بیایی که نظریات حنیفی ها را به شما تقدیم میکنیم. البته مراجعی که از این استفاده شده مراجع بسیار معتبر است که ما شاید که یک عده نامهای مراجع خدمت مؤکده است. چرا سنت مؤکده؟ در اینجا ما دو دلیل داریم. یک دلیل در سنت و حدیث نبوی، در آنجا می‌بینیم کدش مختلف است، فرق نمی‌کنه. اما ما چون مذهب یا اختیار به اصطلاح اجتهادی که ملت افغانستان گرفته است عبارت از مسئله حنیفیت است، ما زیادتر معلومات در خدمت شما روش بیایی که نظریات حنیفی ها را به شما تقدیم میکنیم. البته مراجعی که از این استفاده شده مراجع بسیار معتبر است که ما شاید که یک عده نامهای مراجع خدمت شما اینجا بگیریم که از کجاها می مسائل گرفتیم. زیادتر کوشش کردیم که از کتب کلاسیک فقهی خود فقه حنیفی موضوع استفاده کنیم. اما آمدیم سر خود مسئله تراویح. در مذهب حنیفی در تراویح را میگویند که سنت مؤکده است. چرا سنت مؤکده؟ در اینجا ما دو دلیل داریم. یک دلیل در سنت و حدیث نبوی داریم و یک دلیل در اجماع صحابه و خلفای راشدین داریم. دلیل اول است که همه شما این روایت رو شنیدین که زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در شب‌های آخر ماه مبارک رمضان روایت شده است که همه شما بارها شنیدین از خطبا و علما که یک شب در مسجد تشریف آوردن و نماز بسیار طولانی خواندن و بعدا مردم که خبر شدن که از این نماز باید از این کیفیت و از این برکات استفاده کنیم، در شب دوم مردم زیادتر جمع شدن و در شب سوم زیادتر. همچنین بعد از این که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم این مسئله دید که مردم اینقدر جمع شدن و اگر مداومت میکردن این کار، او وقت اشکال در مسئله فرضیت پیدا میشد و برای امتش مشکل بود. از آنجایی که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم رحمت للعالمین است و نمیخواست که سر امتش مشقت شود، روی همین اساس است که در شب سوم حضرت پیامبر از خانه بیرون نیامد و حتی یک عده مردم در پشت دروازه های خانه یا در همونجا به حالت صاف کردن گلوه که به نام تنحنح میگن در حدیث آمده شروع کردن که یعنی وقت نماز است. اما پیامبر از خانه نبرآمد. زمانی که در نماز صبح شد تشریف آوردن، بعد از نماز صبح روی خود طرف مردم کرد، گفت من کاملا مسائل ما را آگاه می ساختین به آمدن مسجد من فهمیدم، اما نیامدم نخواستم که مبادا این نماز سر شما فرض شود و شما مشقت گرفتار شید. همین طبیعت زنه به مدت خط کرده. یک عذر است که نباید یک خانمزایی روزه بگیره و اگر روزه بگیره روزش هم درست نیست، باید قضایش را بگیره و در این وقت یک گناهی را هم مرتکب میشه. عذر دیگه دومش است که او کسی انسانی که عذر داره و او روزه باید نگیره لکن قضایش بگیره. او عذر مریضی های است که در ماه مبارک رمضان برای یک انسان پیش میشه. این عذر است که میتواند روزه نگیره و باید هم نگیره، برای که مریضی دوا کار داره و علاج کار داره، لکن عذر است که او باید قضایش بگیره. عذر دیگه است که کسی که عذر داره که روزه گرفته نمیتونه لکن قضایی هم نداره،
او برای کسایی است که در سنهای بسیار بزرگی قرار دارند، زن و یا مرد، و همچنان کسانی که مریضی هایی دارند که دکتر برای اونها اجازه گرفتن روزه را نمیده، مثل مریضی هایی که در اینجا باز سرش اشاره میشه. این مردم و این گروه از مسلمان ها روزه نمیگیرن نسبت به عذر دائمی که دارن، لکن در مقابل یک روزه یک مسکین طعام میدن، نان میدن. با میکنید چون شما سفر میکنید به ترکیه، سفر میکنید که اجازه است که بخورین و بعد از اون قضایش بگیرید. در مسئله سفر بسیار زیاد در بین جامعه افغانی مشکلات زیاد است. نه سفر خوب و نصابت بر کشیده چطور میرفتن و خر میرفتن و اسب میرفتن و زحمت ها. این در اسلام، در فقه اسلام، در مسائل روزه وسیله قابل بحث نیست که شما با کدام وسیله سفر میکنید. با طیاره سفر میکنید، با موتر سفر میکنید، با بودی سفر، هیچ قابل بحث نیست. بحث سفر است. مجردی که از خانه شما به نیت سفر بیرون میشه، به هر وسیله که سفر میکنید شما مسافر هستید. The topic at hand with respect to the month of Ramadan is achieving a work-life balance. Now, this seems both a very popular topic when we deal with what is referred to as positive psychology and these attempts to maintain life. Work-life balance is something that is of essential importance, and it's an issue that impacts many individuals. If you work in Silicon Valley, and if you work in the corporate world, wherein I spent a number of years, you see that one of the challenges for individuals, for workers, is achieving this work-life balance. In other words, what this really means is how am I able to both enjoy life as such, and at the same time be able to earn a living, take care of my health, spend time with my family, have friends, have some hobbies. And when you start counting it, it seems to be a lot of things that we must do. Some of it is genetic. Some of it is the stress in the environment of our families. Some of it is this desire to be perfect in everything. Because you want to be perfect in everything, you delay it. You cannot really comprehend the possibility of doing a little less than a 100% on an exam or something like that. Some of it is genetic. But the limitation of time is itself not a problem. The problem is us not understanding time and not knowing how to use time, right? Because we all have sufficient time. The issue is, what is it that we are prioritizing? What we family into community. And here's the key thing. All of these are counted as spiritual acts. اول پروگرام ما چند لحظه باید در مورد تلویزیون ایمان صحبت میشه. برای اینکه تلویزیون ایمان یکی از اسپانسرهای از این برنامه است و قراره که ببینید گفتم فقط 5 دقیقه درباره این برای شما صحبت میکنم. تکرار اصل است، اگر شنیدیم گفته افشاری ما تلویزیون ایمان جان است. و معلوم میشه که برای کل عزیز است و کلتان اکثرتان منبر از این تلویزیون هستید یا به یک شکل سپورت شماست که تا اول زنده است. و بسیار کوتاه میگم این کمیونیتی فریمانت الحمدلله تا جایی که ما کل ما میفهمیم اینمی چهره‌هایی که از به اجتماع جوانان کل یک جای شدن و بعضی فعالیت‌های را برای انداختن که امروز الحمدلله دامنش به جای دیگر رسید و اولین چیزی که ما برای انداختیم در اینجا به نام مرکز تبادله افکار اسلامی بود که اگه اشتباه نکنم در سال 20 سال قبل بود و خود استاد فضل‌غنی جان هم در مجلس اشتراک داشتن، شعیب جان، دکتر صاحب مجاهدی، فریدین جان مجاهدی و دکتر صاحب دانشور. همین کسایی بودیم که ما به حساب در ابتدا خواستیم یک کار کنیم. باز مرکز تبادله افکار اسلامی توسط برادر ما اصلا دکتر صاحب بنده حقیر و فقیر و شعیب جان مجاهدی، فریدین مجاهدی و دکتر صاحب ارشد شاه ما همین اساس از این گذاشتیم و اولین برنامه خود ما در فلامینگو گرفتیم که یک قسمتش انگلیسی بود، یک قسمتش فارسی و بعد از اون برنامه دوم گرفتیم باز مسائل تجلیل مولود شد و این دوام کرد و از
خود از این وقت شد که معلم از باش داد. معلم همین مجمع مراکز اسلامی که ما شما میگیم که علما درش هست، اینا کلش فقط در گرد نمو فکر جمع شدن. یکی چقدر فعالیت دارن ندارن، اما شکر کنیم که همین علما موجود است و کسایی که امروز شما نامه‌شون در این لیست می‌بینید با تفاوت چند نفر که کمبود است که جایشان خالی، این همین علمای ماستن. ما خارج از افغانستان صحبت نمی‌کنیم، این کسایی هستند. جوانای ما خالی بسیار کم متاسفانه پشت دین میرن و اگر میرن هم از چینل ما نمیرن، از چینل‌های دیگر میرن. از او خاطر مایه رو باید همیشه قابل قدر است. یک قدر عملات که سرزیان میشه والا باور کنید هر کس باش اعلام میده کار دیده. ما یک عالم نامش نمیگیرم. ما گفتم که پسر چی میخواد بخونه؟ گفت هر چی بخونه نمیخوام عالم دین شود. گفت چرا؟ گفت شما عالم دین ببینید اینجا پیسه خود با مشکل پیدا میکنه. واقعیت است. هر چیز ما شما دین است، مرده ما دین است، ما دین است، کل کار ما دینی است، اما عالم دین در این قسمت ما غیر خدا دور از آزرا، دور از کسایی که احترام دارن. خوش میشیم که به نام ملا و چلی و آخوند دو بخورن. البته ملا بودن ما اینجا زیاد صحبت نمیکنم، من خبرتان میگم ملا خودش یک رتبه علمی است. مثل که شما پی اچ دی میگه، یک کس باید تشریح کنه که ملا واعظ کاشفی، شما میفهمید چی کار کرده؟ خب ملا را که رقمی که بر ما کسایی که معرفی میکنن از گپ دور نمیشیم، اما هدف است که ما همین کسایی که داریم همین داشته‌های خود یا قدرشان رو بدانیم، احترامشان کنیم و ایناست که ما هستیم. اگر این مجالس از کجا میشه سر کی نفر جمع کنیم ما شما جوانای ما الحمدلله فعالیت‌های خود دارن، اما برای ما شما آخرین کارهایی که میشه نمیست و بعد از اون تلویزیون ایمان است. برنامه فعال دکتر صاحب نازم پیش میبرن برزی که او اما مرکز اصلی کار تلویزیون ایمان است. برنامه‌شون روزهای سه شنبه اگه اشتباه نکنم از 4 تا 5 است یا 3 تا 4 است. و اخبار ما پرسان کرد که تلویزیون ایمان همین برنامه شما چطور بفهمیم. تلویزیون ایمان شما از طریق جادو دیده میتونید، از طریق اینترنت در خود وبسایتش که میرین iman-tv.com داود دیده میتونید ما را و همچنان از طریق ستلایت. یگانه تلویزیونی که امروز بخیر تلویزیون آریانام در ستلایت است. 2 تلویزیون در ستلایت مانده. اگر از ما پرسان کنیم من مسئول مالی عزیزم، ما باور کنین اگر معجزه را میگین معجزه را ما بچشم خود میبینم که این تلویزیون که 5-6 هزار دلار خود چطور دوام ماندن است و این پول زیر ما میدین. از کجا شما هستید؟ همین کسایی است که گوش میکنن، کسایی که نامشون هیچ گرفته نمیشن. پس در اینجا خیر است. ما شما دیدیم بسیار کسا تلویزیون ها ساختن، کارا کردن، اما منحل شد رفت. اما این تلویزیونش یک خیر است. همین آزمانایی که داشت میشنید، همین پروگرامایی که بر رمضان ترتیب میشه، همین قرآن‌های شریف که با ترجمه مانده میشه، در این بسیار زحمت کشیده میشه. اونم جوان کنشته آمد ارشاد خدای به حساب در دین دنیا موفق داشته باشه. اونمو که از تلویزیون یک روز دور باشه، تلویزیون چراغش گل چرا تمام مسائل تکنیکی ما را همون پیش میبره و برادر خوردش دیگه کس نیست. ما کل مشاهده هستیم دیگه. من این حق را بود که 5 دقیقه رسد تلویزیون ایمان گپ بزنم و کلتان جز تلویزیون ایمان هستید. دروازه تلویزیون ایمان برای کلگی باز است. هر کس نظر نیک داره در چوکاتش میتونه به منبر ما شوید، عضو ما شوید. اعلان دارین اگه بزنس دارین، اگه خودتان ندارین خوارم اینو وعده کردن میال تعهد کنن که اعلان برای ما میتن از من سه خود الحمدلله که پروردگار یک منت بزرگی بر بنده خود میگذاره که میخوای که اهمیت دعا را و اهمیت این جایگاه بزرگی که یک انسان در مقابل خداوند استاد میشه و دست دعا بلند میکنه برای بنده خود این بیان بسازه. و توجیه دومی است که البته این به خاطر است که در حدیث هم آمده است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که 3 کس است که دعوتش یا دعایش هرگز رد نمیشه. یکی کسی که روزه داره، یکی که کسی که در سفر است و یکی کسی که مظلوم است. یعنی این دعای این افراد همیشه مورد اجابت پروردگار قرار میگیرد. چون این بسیار یک موضوع با اهم و منت پروردگار است در قبول دعای بنده ها. بی اساس این آیه در وسط آیات بحث روزه ذکر شده است. یعنی یک نفریتون منتظر نباشه خدای عید آمد تا عید بریم یک چند دست لباس برسان، یعنی تعجله نکنه. یا مثلا روزه آمد خدای مثلا ما میخوایم که
بعد از روزه فرض کنیم با بکشن برم پول بکشنش برابر به خدا. من روزه میگیرم دعا میکنم به شرطی که فوری پولش آمده شه. بنابراین در اجابت در پذیرش اجابت دعا بعد انسان عجله نباید بکنه. و سومین چهارمین نقطه‌ای که در قبول دعاست است که یک نفر در دعا کردن خیلی کلمات سخت و سنگینی یاد نکنه، خیلی قلقله نکنه. مثلا نگه خدایا مثلا تو که کریم و ذات المنان و بسیار کلمات ثقیل یاد نکنه. بسیار با تضرع و با کلمات اگر از خداوند چیزی میخواد به زبان ساده و روانی که دوست داره بخواد. بعضی مردم کلمات و الفاظ بسیار قلقله میکنن و میخوان با لغات بسیار سخت به اصطلاح مثل یک نفر اینا زبان عربی یاد گرفت و به جای از اینکه بگه مثلا نان پخته نشده گفت تعلق بندگی و خدایی رو در بین ما میاره که ما من حیث پروردگارت هیچ وقت چیزی که با ضرر تو باشه من هیچ وقت تو سر تو فرض نمیکنم. اولا یا ایها الذین آمنوا you trust me and I trust you and you have brought faith in me and I will put upon you only that which is most beneficial for you. And we always remember, oh, why do I have to wear hijab? Why did Allah make me wear hijab? Why did Allah Ta'ala make fasting upon me? خداوند تعالی بنده هایش هیچ وقت به بنده های خود ظلم نمیکنه. خدا ولیس الله بظلام للعبید. Allah subhanahu wa ta'ala is not a zalim and oppressor to his servants. So we have to believe that. We have to understand that whatever Allah subhanahu wa ta'ala makes binding upon us, whatever Allah subhanahu wa ta'ala makes fard upon us, this is only for our benefit. It is not something that is going to harm us. It is not something that is going to hurt us. It is not an act of oppression. It is not an act of zulm. It is not something which is persecution. It is not something that is going to put you down. It is something that is going to honor you. It is something that is going to give you izzat. It is something that is going to benefit you. It is something that's going to, in this life and in the hereafter. This is what Ya ayyuha alladhina amanu means this. That all people who have put iman in me, if you have iman, then listen to this. If you have a connection with me, then listen to this. What? Kutiba alaykum as-siyam. That fasting has been kutiba, yani ordained. It's something that has been made fard. It's something that has been written. It's something that has been decreed. Like the decree, like the dustur of a king. The king, پادشاه یک دستور میده، کتیبه. این نوشته شده. این دستور داده شده. لیکن این چیز مشکل فکر نکنیم کما کتیبه علی الذین من قبلکم. The same way همان قسمی که سر کسایی که گذشته بود ایرا ما دستور دادیم. The same way that it was binding upon the people before you. Who? Ahl Kitab, the Yahud and the Nasara, they also had the fast. Yani Khudawanda Ta'ala is telling us, Allah Ta'ala is telling us that don't worry. Just like I made it fard upon the people before you, I'm making it fard upon you as well. This is not something new. که ما فکر نکنیم که صرف در اسلامی فرض شده. این در دین عیسی علیه السلام فرض بود. و این در دین موسی علیه السلام فرض بود. این چیزی نیست که در اسلام نیامده. This is not something which is new. This is not something which is, a new invention of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Billah. That's not the case. كما كتب على الذين من قبلكم, just as it was made fard upon the people before you. Meaning it's not something new. This is a continuation. And this is the beauty of Islam, that Islam has actually preserved the Shariat of all the previous nations. So what we practice in Ramadan, this is what was practiced by the deen of Isa alayhi salam. What we practice in Ramadan was actually practiced by the deen of Musa alayhi salam. So this is an honor for Muslims. This is an honor for Islam, that in our religion and in our deen, we are actually preserving what was actually done even in the Sharia and even in the laws of the prophets of the past. This is such a great blessing that Allah selected us to preserve the way of all the previous messengers, whether it's Isa alayhi salam, whether it's Musa alayhi salam, whether it's in the Injil, whether it's in the Torah. Allah subhanahu wa ta'ala selected this ummah that we preserve this fard that was made binding upon them from before. Then, what it does, when you know, وقتی که پدر و اولاد خود میگه برو بچه اون کار بکن، اینی کار برو بکن، اون بیادر دیگه تا من گفته بودم اینی کار بکن. دلش یک ذره تسلی میگیره یا نمیگیره؟ میگه خود چرا غیر منم میگی؟ پشتکار نمیگه؟ منم میگه او را بگو.
یگانه فهمتون میگن کار که برش میگه برای چرا میگی اونم بگو خداوند تعالی خیر بر ما میگه مثل پدر و شفیق است میگه ای بنده من اونم تو که سر تو فرض اونم سر تو فرض کرده بودم تو فکر نکن که صرف سر ما آمده مثل که بیادرای دیگه سرشان فرض بود بنی عیسی و بنی اسرائیل قوم عیسی علیه السلام قوم موسی علیه السلام just like it was binding upon them is binding upon you so don't feel bad چیکار خداوند تعالی با شفقت قرآن بر ما ایره و فرضیت روزه را عرض میکنه with such beauty and with such compassion and then the last point خداوند تعالی حکمتش بر ما میگه لعلکم تتقون لعلکم تا که شما آگاهی خدا را حاصل کنید سبحان الله تا که تاج تقوا را خداوند در سر ما بگذاره تقوا چیست؟ یک آگاهی است که در هر حالتی که ما باشم چی در خانه باشم چی در بیرون باشم چی در public چی در private whether I'm public whether I'm private whether I'm in whether I'm outside whether I'm at home with my family whether I'm outside with at my work or at my school I have this consciousness that Allah is watching me at all times this is the great maqam of taqwa and taqwa is such a powerful thing that one of the great scholars said that if the whole world fasts in the month of Ramadan, then I say that there will be no crime in the entire world. اگر کسی کل روزه بگیره جنایت در دنیا ختم میشه. یک شیخ یا گفت مردم گفتن که تو چی میگی؟ روزه بگیره کل جنایت ختم میشه. در ملکای اسلامی که جنایت ختم شده که در دیگر دنیا جنایت ختم شده. If the whole world fasts and they understand the meaning of fasting, then crime will be wiped out from the face of the earth. How is that? So the Shaykh said, let me give you an example. He said, when you're at home in the month of Ramadan and you have cold water inside the house and nobody's there. Your mom is not there, your dad is not there, your spouse is not there, your wife, kids, nobody. And you're really thirsty. And, it's 100 degrees. Nobody's there. And you have the water in the fridge. And now you want to go and get that drink and Shaitan is telling you, nobody sees you, it's okay. But you know that no, if I'm going to go drink, Allah sees me. Nobody sees me, but Allah subhanahu wa ta'ala sees me. The only thing that is holding you back from going to drink that water when nobody is there is what? Is taqwa Allah. Agayi khudas. Otherwise we know that nobody's watching me. Not my wife, not my kids, not my mother, not my father. Nobody's home. The only thing that holds me back from that is that I am answerable to Allah. This maqam, this is taqwa. And this is the maqam of the muttaqeen. That a person should be constantly conscious of Allah subhanahu wa ta'ala, that Allah sees me at all times. Whether public, whether private, whether home. Every door is closed, every window is shut. But there's one window that is always open, that is the window of Allah. That is the window of Allah. It will always be open. And that is that consciousness that Allah wants. Now, when a person has that, wait a minute. If I do this, then and if nobody sees me, Allah sees me. Okay. Now, that kayfiyat, that condition, if that becomes embedded in the heart, if that becomes rasikh, if that becomes firm, now this person will become the most honest person in every aspect of his life. When he's at the register at work, he says, nobody's looking, the camera's not there, let me pocket some of this money.